توی این ویدیو 3 مدل حاشیه بهتون یاد میدم. پس با من همراه باشین. مرحله اول و حاشیه اولمون به این صورته که از لبه یقه یا لبه آستین حدود نیم سانت فاصله میدیم و با خودکار حرارتی یه خط میکشیم. با 2 تا کوک یا بست ریز شروع میکنیم بدون اینکه پشت کارمون مشخص باشه و به این شکل 4 تا ملیل شکسته وارد میکنم. من میخوام اینجا از ساقه دوزی استفاده بکنم، ساقه دوزی ساده. به این شکل 4 تا ملیل شکستم رو وارد میکنم، به اندازش میرم داخل پارچه با یه مقداری فاصله از خطم و به شکل اوریب ساقه دوزی ساده میخوام کار بکنم و از کنار دوخت اولم روی خط تقریبا نصف دوخت اولم در میام. دوخت بعدی ما با متریال دیگه کار میکنم، همون ساقه دوزی رو انجام میدم منتها با متریال دیگه کار میکنم. یه دونه منجق، 2 تا کریستال لوزی و یه دونه منجق دیگه وارد میکنم به این صورت و به این شکل در کنار دوخت قبلیم به همون شکل اوریب میرم داخل پارچه. دوباره از نیمه روی خط در میام و دوخت بعدیم از ملیل استفاده میکنم. پس به صورت یک درمیون از ملیل شکسته و کریستال استفاده میکنم. باز 4 تا ملیل شکسته وارد میکنم و به این صورت کنار دوخت قبلیم میرم داخل پارچه به اندازش و از روی خط از نیمه در میام، از نیمه همین دوختم به این صورت و به همین صورت تکرار میکنم تا آخر. دوخت بعدیم باز از کریستال استفاده میشه، یعنی به صورت یک درمیون این دوخت رو تکرار میکنم تا آخر به این صورت. این دوخت به تنهایی میتونه یه حاشیه زیبا بهمون بده که کنارش میتونید از نگین متری یا نگینای تکی استفاده بکنید و یه حاشیه ساده و شیک داشته باشید. حالا در کنارش من میخوام یه حاشیه دیگه انجام بدم که یه مقدار حاشیه‌ام پهن‌تر بشه و یه شکل دیگه به دست بیاد که حاشیه دیگه که سرای آستینمو با همین مدل کار کردم. ببینید این حاشیه بعدیمون رو تشکیل میده به این صورت که باز همون ساقه دوزی رو انجام میدم. پس ببینید ما چقدر از ساقه دوزی توی جواهر دوزی استفاده میکنیم با مدل های مختلف. میام سوزنمو از این قسمت در میارم از کنار دوخت قبلیم، حالا هر مقدار که اندازش باشه به همین صورت میام از کنارش در میارم. ساقه دوزی بعدیم این تفاوتی که با دوخت قبلیم داره اینه که برعکس دوخت اول میشه، بهش میگیم دوخت گیسو که توی حالا دوره هامون کامل اینا رو توضیح دادیم. حالا این دوخت گیسوی ما با متریال مختلف میتونه باشه، چه از ساقه دوزی ساده، چه پیچ و چه با این متریال مختلف کار بشه. میتونیم ما یه دوخت گیسو کار بکنیم به این صورت. من اومدم باز از همون دوخت ملیل شکسته هام استفاده کردم، یعنی روبروی این کریستالای لوزی رو ملیل شکسته زدم، همون 4 تا ملیل شکسته رو وارد میکنم منتها به صورت برعکس ساقه دوزیمو کار میکنم به این صورت. 4 تا ملیل شکسته وارد میکنم. ببینید الان اینجا دوخت لوزی کریستال لوزیم هست، روبروش به این شکل میتونید یه خط دیگه اینجا کنارش بکشید به فاصله نیم سانت دیگه که کارتون تمیزتر در بیاد و به این شکل به اندازش باز میرم داخل پارچه از نیمش یا همون از روبروی دوخت ملیله بعدیمون در میایم به این صورت که دوختمون کاملا تمیز و مرتب باشه. و اینجا میام از کریستال شیپوری یا پافیلی استفاده میکنم، سایز کوچیک اینجا استفاده میکنم و به این صورت یه دونه کریستال پافیلی و یه دونه منجق وارد میکنم به این شکل و میرم داخل پارچه. پس دوخت بعدی من به این صورت میشه. دوباره از کنار دوخت قبلیم یه ملیله میزنم و باز به صورت یک درمیون این دوخت رو تکرار میکنم، یه ملیله، یه دوخت کریستال اشک و تا آخر به همین شکل ادامه میدم. این باز میشه حاشیه دومم که همینطور که گفتم سر آستینام به همین صورت کار کردم یا سمت دیگه یقه. ببینید چون یه یقه هفت بلند هست یک سمت یقه رو به این صورت کار کردیم، یعنی از همین 2 تا دوختی که من گفتم استفاده کردیم و یقه مقابل رو اومدیم یه حاشیه دیگه کنارش استفاده کردیم. از انواع نگین ها میتونیم استفاده بکنیم و یه چیدمانی کار بکنیم.
مرحله سوم من از این نگینای اشک استفاده کردم، سایز 10x14 و از این نگینای مارکیز یا چشمی سایز 7x15. از رنگ دودی و گلبهی من توی کارم استفاده کردم و به این صورت حالا مرحله بعدی رو میتونید اجرا بکنید. البته دیگه سلیقه‌ایه، میتونید هر مدل که خواستید کار بکنید نگیناشو، ولی من به این صورت کار کردم. 2 تا نگین اشک اینجا دوخت میزنید. حالا دوست دارید با چسب کار کنید، خیلی‌ها با چسب کار میکنن، ما دوست نداریم که توی لباس از چسب استفاده بکنیم. پس میایم دقیقاً جاشو مشخص میکنیم، علامت میزنید و دوخت میزنید. داخل پایه نگین ها جای دوخت داره که دیگه همتون بلدین و بارها توضیح دادیم دوخت نگین ها رو. به این صورت میان نگین ها رو دوخت میزنیم و باز در کنارش 3 تا نگین مارکیز من کار کردم. به این صورت نگینای مارکیزم هم کار کردم و دوخت زدم و این مرتب تکرار میشه، یعنی باز اینجا نگین مارکیز میخوره و بعد نگین اشک که نمونهش اینجا کار شده هست و میبینید شما. ما بین این نگینای مارکیزی که زدیم میتونیم از همین کریستالای مخروطی کار بکنیم، تک تک اینجا دوخت بزنیم، کاری که ما اینجا انجام دادیم و یه حاشیه فوق العاده فاخر و زیبا بهمون میده.